بینندگان عزیز، تقی عابدی از تورنتو کانادا در خدمت شما سلام عرض میکنم. اولا تبریک عرض میکنم در سال روز انقلاب اسلامی و ورود امام خمینی. من تشکر میکنم از فرهنگ ایران دهلی، به خصوص جناب دکتر ربانی، آقای دکتر علی رضا غزوه، جناب دکتر شکراللهی و جناب باقر خان صاحب. چیزی که امروز میخوام مطرح کنم در ادبیات اردو راجع به این انقلاب و پیروزی و این چیزای حریت و آزادی چی گفته شد. ما همه میدونیم که 40 سال قبل از این که امام در ایران تشریف آوردن و انقلابی شد، علامه اقبال پیشگویی کرده بود. من فکر نمی کنم که شاعر دیگری ما داریم که همچه پیشگویی کرده باشه که مردی می آید که زنجیر غلاما میشکند، دیدم از روزن دیوار زندان شما، ای جوانان عجم جان من جان شما. من راجع به این نظم نمیخوام صحبت کنم. چیزی که میخوام صحبت کنم اون راجع به یه شاعر دیگری هستش که هموجا دنیا آمد در سیالکوت که علامه اقبال متولی شده بود، هموجا دفن شد که در لاهور همو علامه اقبال دفن شد. این فیض احمد فیض 2 تا نظم نوشت. من فکر میکنم که همچه نظمای خشنگی، جذباتی و پر از استعارات و تشبیهات و اشارات و علامات هست که ترجمه نمیتونیم بکنیم، ولی ترجمانی میتونیم بکنیم که چی داره میگه. اینم هر 2 تا نظم که نوشت فیض راجع به جوانان ایران نوشت و اونم اولی نظم که نوشت در 1953 میلادی نوشت، وقتی که جناب دکتر مصدق عرض کنم که اومدن و اون وقت شهر امریکا برگشتنده بود و جوانا ریخته بودن تو خیابونها و اونها کشته شده بودن. یک نظمی نوشت که اسمش بود به نام دانشجویان ایرانی که به خاطر آزادی و امن و حریت خودشون را قربان کردن. من تو اردو هم میخونم و بعد از ترجمه هم در فارسی میکنم. بهرحال ترجمانی میشه که یہ کون سخی ہیں جن کے لہو کی اشرفیاں چھن چھن چھن، دھرتی کے پے ہم پیاسے کشکول میں ڈھلتی جاتی ہیں، کشکول کو بھرتی جاتی ہیں. این جوانان سخی کیان که اشرفی های خونشون در خاک ریختن و کشکول زمین از سخاوت اونها لبریز شد. یہ کون جوان ہیں ارض عجم، یہ لکھلٹ جن کے جسموں کی بھرپور جوانی کا کندن یوں خاک میں ریزہ ریزہ ہے، یوں کوچا کوچا بکھرا ہے. ای ایران زمین، این جوانا کیان؟ این جوانان شمشاد بدن، این جوانای بدنهای طلایی که ریزا ریزا چرا در خاک منتشر شدن؟ چرا در کوچه کوچه اینها بدناشون افتادن؟ ای ارض عجم، ای ارض عجم، کیوں نوچ کے ہنس ہنس پھینک دیے ان آنکھوں نے اپنے نیلم، ان ہونٹوں نے اپنے مرجاں، ان ہاتھوں کی بیکل چاندی کس کام آئی، کس ہاتھ لگی؟ ای ایران زمین، ای ایران زمین، چرا اینها خندا خندا چشمای آبی را، لبهای مرجان را، دستای سیمین را قربان کردن؟ اے پوچھنے والے پردیسی، یہ طفل جواں اس نور کے نورس موتی ہیں، اس آگ کی کچی کلیاں ہیں
جس میٹھے نور اور کڑوی آگ سے ظلم کی آندھی رات میں پھوٹا صبح بغاوت کا گلشن، اور صبح ہوئی من من تن تن ان جسموں کا چاندی سونا، ان چہروں کے نیلم مرجاں، ان جگمگ جگمگ درخشاں جو دیکھنا چاہے پردیسی، پاس آئے دیکھے جی بھر کر، یہ زیس کی رانی کا جھومر، یہ امن کی دیوی کا کنگن۔ اے مسافر خارجی تو میدونی، این نوجوان این جوان ها مروارید مثل مروارید درخشان، نور و شعله های تندشون علیه ظلم و ظلمات برخطاده است. اینها گلشن بغاوتن، این سیمین بدنها، این آبی چشما،